استماع قرآن یک کار واجب و لازمی است. حالا تلاوت قرآن یا برای خود یا استماع قرآن از دیگری، این یک کار لازمی است. اولا لازمه ایمان به وحی است. الذین آتیناهم الکتاب یتلونه حق تلاوته اولئک یؤمنون به. اینایی که تلاوت میکنن قرآن را حق تلاوت، اینها ایمان دارن. پس لازمه ایمانه تلاوت قرآن. یا افلا یتدبرون القرآن. خب تدبر کی حاصل میشه؟ اون وقتی که شما تلاوت کنید یا استماع کنید. در این صورت بنابراین استماع قرآن امر تفننی نیست. بنده همیشه به دوستان مختلف از مسئولین و غیر مسئولین، جوانها که پیش میاد راجع به قرآن صحبت میکنیم، من میگم شما هر روز حتما قرآن بخونید. حالا نمیگم روزی مثلا پس کنید نیم جز یا یک حزب بخونید، روزی نیم صفحه بخونید، روزی نیم صفحه، روزی یک صفحه، اما ترک نشه. در طول سال روزی نباشه که شما قرآن رو باز نکنید و قرآن رو تلاوت نکنید. استماع قرآن زمینه ساز رحمت الهی است که می‌فرماید و اذا قرئ القرآن فاستمعوا له و انصتوا لعلکم ترحمون. یعنی شنیدن قرآن و استماع قرآن زمینه ساز رحمت الهی است. دیگه چی بهتر از این؟ تلاوت رو باید با تدبر انجام داد. البته مشکل مردم عزیز ما این است که با زبان قرآن آشنایی درستی ندارن. در کشورهای عربی که شما ملاحظه میکنید، قاری که قرآن میخونه مردم معمولی که نشستن برای نماز آمدن، پیش از نماز مثلا در مسجد امام حسین علیه السلام یا جاهای دیگه قرآن میخونن. قرآن مردم مستقیم میفهمن